در مسیر حرکت زنان ایران برای دستیابی به مطالبات و آگاهسازی جامعه، چندان که باید به نقش تشکل‌های یهودی ایرانی اشاره نشده است. به ویژه در این زمینه باید به زنان یهودی همدان و انجمنی به نام حدثا و چهره‌ای به نام عروس خانم کوخابی اشاره کرد. همدان در روزهای آغازین قرن 20 جامعه‌ای باز، پویا و متنوع از فعالیت مذاهب مختلف بود. حضور میسیونرها و مبلغان مسیحی و بهایی در میان جامعه یهودیان شهر، رابها و بزرگان جامعه را نگران کرده بود. برخی از یهودیان به مذاهب دیگر گرویده بودند و تلاش می‌کردند دوستان و خانواده را نیز به همان مسیر ببرند. موسی منهم، یکی از مدرسان یهودی مدرسه آلیانس در همدان و رئیس هبرا یا انجمن یهودیان شهر، به فکر افتاد اگر برای آگاهسازی یهودیان همدان کاری انجام نشود، به زودی جامعه با مشکل جدی مواجه خواهد شد. او به نتیجه رسید که کار باید از دل خانواده ها آغاز شود و با مشارکت زنان انجام گیرد. این ایده اصلی شکل‌گیری مجلس زنان همدان بود. کار به عروس خانم دختر حکیم عزرا که زن باسواد، فعال و مدیری بود سپرده شد. او زنان یهودی شهر را جمع کرد و جلسات زنانه با محوریت خواندن تورات و گفتگو درباره موضوعات مذهبی شکل گرفت. اما این تازه آغاز کار بود. مدرسه دخترانه آلیانس همدان نیز برای برگزاری برنامه‌های مشترک در کنار این گروه قرار گرفت. دانش آموزان دختر نیز انجمنی برای خود برپا کردند و با الگوگیری از زنان به فعالیت پرداختند. مجلس زنان با یادکرد از نام اصلی ملکه استر در کتاب مقدس، نام انجمن خود را کمیته حدثا نامیدند. این کمیته 50 عضو داشت که جلسات هر هفته در منزل یکی از آنها برگزار می‌شد. خانم میزبان باید سخنرانی کوتاهی می‌کرد، متنی از تورات یا تفسیرها را می‌خواند و درباره آن توضیح می‌داد. این تمرین ساده زنان بسیاری را تشویق کرد تا مطالعه کنند، آماده شوند و در جمع سخن بگویند. اعضا حق عضویت می پرداختند که پولها برای کمک به نیازمندان و تهیه جهیزیه و امور خیریه صرف می شد. همچنین این کمیته با همکاری مدرسه آلیانس به فعالیت‌های فرهنگی و از جمله اجرای تئاتر می پرداخت که از درآمد آن نیز در امور اجتماعی بهره می گرفت. اجرای 2 تئاتر با نام ازدواج اجباری و ازدواج اختیاری با هدف نکوهش مجبور کردن دختران به ازدواج و ترویج و آموزش ازدواج سالم از نمایش‌هایی بود که بسیار در شهر مورد توجه قرار گرفت و فرماندار همدان نیز از این نمایش تقدیر کرد. کمیته زنان همچنین مشترک و مخاطب مجله عالم نسوان چاپ مدرسه دخترانه آمریکایی تهران بود و جلساتی نیز برای خواندن گروهی و بحث و بررسی درباره مقالات و آموزش‌های مجله برگزار می‌کرد. بسیاری از مفاهیم و نگرش‌های نو در ارتباط با زنان و خانواده از این طریق وارد محافل روشنفکری شهر می‌شد. در دوره رضاشاه فرماندار همدان دستور داده بود که انجمن یهودیان یا اطراف مقبره استر و مردخای را دیوار بکشد و یا در صورت عدم استطاعت آن را به اوقاف واگذار کند. هزینه سنگینی لازم بود. در حالی که هبرا از پرداخت آن عاجز بود، زنان کمیته پیش قدم شدند. آنها از پولهای جمع شده خود و کمک‌های مردمی مبلغ چشمگیری فراهم کردند و توانستند این پروژه را نجات دهند. نقش زنان همدانی
تنها در درون جامعه یهودی محدود نماند. مجالس آنان محلی شد برای گفتگو، آموزش و تبادل اندیشه با زنان مسلمان، مسیحی و بهایی. از طریق همین ارتباطات زنان همدانی با مفاهیم نوینی چون بهداشت نوزادان، خانه‌داری مدرن و آموزش اجتماعی آشنا شدند. کمیته زنان در دوران فعالیت خود تأثیر مهمی بر جامعه یهود همدان و فراتر از آن در شهر همدان گذاشت. نقش این تشکل در توجه جامعه به اهمیت آموزش و سوادآموزی دختران و زنان، بهداشت و سلامت زنان و کودکان، آموزش خانه‌داری و مدیریت اقتصاد خانواده و تشویق زنان به نقش آفرینی در فعالیت‌های اجتماعی غیر قابل انکار است. در سالهای بعد بسیاری از اعضای این کمیته به تهران مهاجرت کردند و در تشکیل سازمان بانوان یهود در پایتخت مشارکت داشتند. تجربه کمیته زنان همدان الگویی شد برای فعالیت‌های گسترده‌تر در سطح ملی. امروز که به گذشته نگاه می‌کنیم، این مجالس و کمیته‌ها تنها گردهمایی‌های زنانه نبودند، بلکه سنگ بنای حرکت اجتماعی زنانی بودند که با همفکری، آموزش و همبستگی توانستند سهمی در ساختن جامعه خود داشته باشند و راهی تازه بگشایند.